کسی که خداوند متعال به او علم اولین و آخرین را عطا کرده نسبت به او بفرمایند، بگویند که ایشان علیاذ بالله علیاذ بالله علیاذ بالله بی سواد بودند. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم امی بودن اما بی سواد نبودن. امی یعنی از ام القرى، از مکه مکرمه بودن، مکی بودن، مدنی بودن، قرشی بودن، عربی بودن، اینا درسته صلی الله علیه و آله و سلم. اما کسی که و یعلمهم الکتاب و الحکمه، معلم کتاب باشد، او چطور میتواند بی سواد باشد؟ لذا رسول اعظم صلی الله علیه و آله و سلم هم خواندن بلد بودن، هم نوشتن بلد بودن، هم تمام علوم را بلد بودن، هم تمام کتاب ها را بلد بودن، هم تمام زبان ها را بلد بودن، هم علم گذشتگان را داشتن، هم علم آینده را داشتن و افضل تمام خلایق بودن و هستند. و این حرف عده‌ای از بیسوادهای قم و بیسوادهای عمری هست. علمای شیعه نظرشان این نبوده سابق، فقط این بیسوادهای قم فعلا این حرف را در بین مردم مشهور کردن، چون اینا بیشترشان میره کتابای عمری را میخوانن